سلام، آموزش پریمیر از مبتدی تا پیشرفته. اگر میخوای شروع به یادگیری پریمیر بکنی و دیگه ویدیوهات رو خودت تدوین بکنی یا حتی اینکه به عنوان یه تدوینگر وارد بازار کار بشی و از این کار پول در بیاری که پول خوبی هم هست و درآمد واقعا عالی هم داره، این ویدیو یکی از کاملترین و جامعترین ویدیوهاییه که در اختیارت قرار داره، مخصوصا کسایی که چیزی از پریمیر نمیدونن و تازه میخوان شروع به یادگیری پریمیر بکنن یا اینکه حتی قبلا پریمیر رو روی کامپیوترشون نصب کردن اما به محض وارد شدن توی این نرم افزار با یه صفحه سیاه وحشتناک و هول‌انگیز روبرو شدن، همونجا پاپس کشیدن و دیگه هم سمت پریمیر نرفتن. امروز تو این ویدیو تا چند دقیقه آینده به طور کامل با فضای کار در پریمیر آشنا میشید و تا چند دقیقه دیگه به راحتی با این نرم افزار قدرت میتونید کار بکنید و تا یکی دو روز آینده اولین ویدیوتون رو تدوین میکنید. پس اگر میخوای این موارد رو بدونید تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید و اگر عضو این کانال باشید به طور رایگان شما رو پشتیبانی فنی میکنم، کانکشن هایی رو در اختیارتون میذارم که پروژه رو از خارج از کشور بگیرید و درآمد شیرین دلاری داشته باشید. برای یک تدوینگر حرفه‌ای شدن تنها چیزی که لازم دارید تماشای این ویدیو و البته این پلیلیست. توی این مجموعه من هرچی از پریمیر بلدم رو در اختیارتون میذارم که شما هم حرفه‌ای تدوین بکنید. من امیر مصلحت هستم و به کانال خودتون لاکس ایدیاز خیلی خوش اومدین. وارد نرم افزار پریمیر میشیم. تو همون ابتدای کار ما با یه همچین پنجره‌ای مواجه میشیم. دو تا گزینه این بالا هستش که قطعا شما میدونید چی هست. یه نیو پراجکت داریم، یه اوپن پراجکت. من یه توضیح سریع بدم برای پروژه‌ای که قبلا کارش رو انجام دادید، الان میخواید ادامه بدید کارتون رو. روی گزینه اوپن پراجکت میزنید و اون در واقع فایلتون رو وارد پریمیر میکنیم. اما اگر الان تازه میخواید یک پروژه‌ای رو شروع بکنید، روی نیو پراجکت کلیک میکنیم و این پنجره برامون باز میشه. پراجکت نیم اسم پروژه‌مون هستش که من اینجا می‌نویسم Learning Premier و اینجا یک گزینه لوکیشن داریم، پراجکت لوکیشن، که اینجا ما میتونیم جاش رو مشخص بکنیم. من چویس رو میزنم. تنها کاری که باید انجام بدیم روی این کریت کلیک میکنیم تا وارد فضای پریمیر میشیم. خب به محض اینکه وارد این فضا میشیم یک صفحه مشکی مقابلمون هست، چیزی ازش نمیدونیم، خیلی برامون گنگ و مبهمه. تا چند ثانیه دیگه با این صفحه به طور کامل آشنا میشید و کار کردن تو این فضا بسیار براتون لذت بخش میشه. بذارید اول بریم و خود پریمیر رو ببینیم چی هستش، صفحه رو باش بیشتر آشنا بشیم. بچه ببینید من روی این پنجره که کلیک میکنم یه کادر آبی میاد. در واقع ما اینجا پنجره های مختلف داریم. این پنجره که اینجاست پنجره سورس مانیتور هستش. الان جلوتر توضیح میدم که کارش چیه. این پنجره پروگراممون هستش، این پنجره اسنشیال گرافیکمون هستش، این پنجره تایملاین ما هستش که هر تدوینی رو ما بخوایم انجام بدیم توی این پنجره انجام بدیم و این پنجره پراجکت ما هستش که ما فایل ها رو از طریق پنجره پراجکت ایمپورت میکنیم و وارد پریمیرمون میکنیم. اما پنجره دیگه هم اینجا هست، این تولبار ما هستش. یه پنجره دیگه هم اینجا داریم که این اودیومتر هستش که مربوط به صدا میشه. خب همونطور که میبینید این بالا مثلا افکت کنترل اینجا نوشته شده، گزینه‌های دیگه از یه فلش اینجا هستش که چند تا گزینه دیگه هم اینجا هستش که ما اگه روی هر کدوم کلیک بکنیم در واقع اینجا پنجره های دیگه هم اضافه میشه. ما مثلا اینجا افکت رو داریم که هر افکتی بخوایم به ویدیوهامون بدیم از اینجا هستش و موارد دیگه. قبل از هر چیزی، قبل از اینکه بخوایم فایلمون رو وارد پریمیر بکنیم، یه توضیح هم در رابطه با همین فضا بدم که این فضا رو شما میتونید به دلخواه خودتون کوچیک یا بزرگش بکنید. کار زیاد سختی نیستش. حالا ممکنه بیاید این کارا رو بکنید و ببینید که اصلا باب دلتون نبوده. دقت بکنید اینجا ما 3 تا گزینه داریم، اسنشیال گرافیک هست، لومتری کالر و اسنشیال ساوند رو داریم. حالا این تغییرات رو دادید و اون چیزی که می‌خواستید نبود. کار زیاد سختی ندارید، نگران نباشید. روی ویندو کلیک می‌کنیم، یه گزینه داریم ورک اسپیس. تنها کاری که باید بکنید این هستش که روی ریست تو سیو لایوت کلیک بکنید. اما اگر اون چیزی که خواستید بود خیلی راحت میتونید روی سیو از نیو ورک اسپیس کلیک بکنید و یه اسم بهش میدید و این رو سیو میکنید این بالا برای خودتون. هر وقت بخواید روش کلیک میکنید و این فضای کار رو در اختیارتون میذاره. من روی ریست سیو لایوت کلیک میکنم، همونطور که دیدید برمیگرده به حالت اولیه خود پریمیر، چون اون چیزی که خودم انجام داده بودم سیو کرده بودم من الان نرفتم که این اسنشیال ساوندم اینجا حذف بشه و به شما نشون بدم که چطور میتونید حالا پنجره جدید رو هم وارد بکنید. هر پنجره‌ای رو توی پریمیر خواستید وارد فضای کارتون بکنید، روی ویندو کلیک میکنید و اینجا
هستش و من الان روی اسنشال ساندم کلیک میکنم و این پنجره اینجا برای من اضافه میشه. اگر خواستید جای این پنجره رو هم عوض کنید دقت بکنید روی تکستش فقط باید کلیک بکنید و محلش رو تغییر بدید. به همین راحتی من اینو برگردونم سر جای خودش و الان فضای پریمیر رو دیگه شما تقریبا میشناسید. خب بریم سراغ خود کار کردن با پریمیر. چند تا فایل رو وارد بکنیم و این ابزارها رو چند تاییشون رو که الان نیاز هست بدونید رو براتون بگم. برای ایمپورت کردن ویدیو از این پنجره پراجکت ما ویدیوهامون رو وارد پریمیر میکنیم. بچه اگر این سبک از آموزشی که من دارم میدم براتون تا الان مفید بوده لطفا ویدیو رو لایک بکنید که از این طریق به راحتی میتونید از من هم حمایت بکنید. اگر کانال رو هم سابسکرایب ندارید خوشحالم میکنید دکمه سابسکرایب رو بزنید. برای ایمپورت کردن ویدیو هم میتونید یه دبل کلیک اینجا بکنید و همین که روی ایمپورت مدیا کلیک بکنید. خب میریم اون محلی که ویدیوهامون هستش، ویدیوهای مورد نظرمون رو سلکت میکنیم و دکمه ایمپورت رو میزنیم و وارد پنجره پراجکت ما میشه. میتونیم حتی ما یک فولدر رو ایمپورت بکنیم، نه اینکه حتما نباید فایل باشه، حتی فولدر رو هم میتونید این کار رو انجام بدید. خب همین شروع کار بچه دقت بکنید اینجا ما تمام فایل هامون یه چیزی شبیه عکس دوربین های عکاسی قدیمی، اون نگاتیو ها اینجا هستش. یه نوار سبز رنگ هم اینجا داره. اینا که این دوتا رو داره به این معنی هستش که فایل ما حاوی هم ویدیو هم صدا هستش. اما این آخری رو دقت بکنید فقط اون فیلم دوربین عکاسی قدیمی ها هستش. این یعنی فایل ما فقط صدا هستش. من روی یکی از این فایلامون کلیک میکنم، یه دبل کلیک میکنم و وارد پنجره سورس مانیتور ما میشه و ما میتونیم این رو اینجا ببینیم. یکم کوچیکش بکنم، فکر میکنم این مقدار کافی باشه. خب ما میتونیم اینجا این رو ببینیم. بچه دقت بکنید این فایلی که ما اینجا میبینیم، این پنجره سورس مانیتور ما تنها چیزی رو نشون میده که ما توی پراجکتمون داریم. هیچ ارتباطی با تدوینی که میخواید بکنید نداره. حالا اما اگه بخواید تدوین بکنید چیکار میکنید؟ برای تدوین کردن فایلتون رو باید وارد پنجره تایملاینتون بکنید. برای وارد کردن فایلتون تنها کاری که میکنید کلیک چپتون رو پایین نگه میدارید و این رو درگ اند دراپ میکنید و رها میکنید این قسمت و فایل ما همونطور که میبینیم وارد پنجره تایملاین میشه. خب فایلمون به همین راحتی وارد پنجره تایملاینمون شد و الان ما اینجا میتونیم هر تغییری رو که خواستیم بدیم به کارمون. خب حالا بریم سراغ خود پنجره تایملاینمون. اول من در اینجا یه توضیحاتی رو بدم. خب ما اینجا یه سری گزینه داریم. بچه دقت بکنید اینجا نوشته V1A1. این معنیش این هستش که از این خط به بالا لایه‌های ویدیوهای ما قرار میگیره و از این خط به پایین لایه‌های صدای ما قرار میگیره. اگر با فتوشاپ آشنایی داشته باشید توی فتوشاپ همه چی بر اساس لایه هست. اون لایه زیریه میره عقب کار، اون لایه رویه میاد بالای کار. اگر هم با فتوشاپ آشنایی ندارید با تماشای این ویدیو میتونید به راحتی با اون نرم افزارم آشنا بشید. پلیلیستش توی کانال هستش. توی پریمیر هم یه چیزی شبیه این هستش. ببینید این V1 لایه ویدیو یکمون هستش. وقتی که من یک ویدیو دیگه بیارم و توی لایه بالایی قرار بدم، اینجا دقت بکنید من این رو که اینجا قرار میدم اون لایه زیری رو اینجا نشون نمیده. پس باید دقت بکنید بر اساس لایه ها هستش کارهایی که ما اینجا میکنیم. این رو من پاک بکنم. خب ما اینجا لایه 1 داریم، لایه ویدیو رو داریم روش کلیک بکنیم، V3 رو داریم همونطور که میبینید و گزینه‌های دیگه. این قسمت رو، این لایه‌های ویدیو رو، این گزینه V1 ویدیو رو که جلوتر در موردش صحبت می‌کنیم، این قسمت سورس پچینگ هستش که لایه‌های صدا و ویدیو ما اینجا قرار داره و یه V1 ویدیو V3 هم اینجا داریم که این قسمت ترک تارگتینگ که ما هستش که حالا جلوتر در موردش صحبت می‌کنیم. خب این چیزی بودش که از اینجا تا اینجای کار باید میدونستید. خب یه دونه دیگه من ویدیو رو میارم اینجا. بچه دقت بکنید این ویدیومون رو. الان من زوم بکنم این قسمت. بچه دقت بکنید اینجا چون این فایل من صدا داره، این فایل من هم صدا داره. الان که من این قسمت رو پلی بکنم صداها با هم دیگه قاطی میشه. دقت کنید. خب
ما حالا برای اینکه این مشکل رو رفع بکنیم یکم من میام عقب‌تر، این افکت هایی رو هم که میبینید آموزشاش همش توی پلیلیست آموزش پریمیر توی کانالم هستش، لینکش رو میذارم تو دیسکریپشن، اگه خواستید میتونید برید اونجا اینها رو هم ببینید. خب حالا اینجا ببینید ما یه دونه اس داریم، یه دونه ام اینجا داریم. اس همون سولو هستش و ام میوت میکنه صدا رو. الان من اگه روی ام بزنم این لایه صدای ما هر چی باشه این قسمتش میوت میشه و این رو ما نمیشنویم و فقط این صدای پایینی رو میشنویم. من پلی بکنم، میبینید اون صدا دیگه نمیاد. حالا میوت رو برمیدارم، صدا قاطی میشه و حالا این لایه پایینی رو میوت میکنم. بیام عقب‌تر. خب همونطور که میبینید فقط صدای این لایه شنیده میشه. یه کار دیگه هم میتونید بکنید که از سولو استفاده کنید. الان من بدون اینکه میوت بکنم این رو میارم عقب‌تر، بدون اینکه بخوام میوت بکنم روی سولو اس کلیک بکنم فقط صدای این لایه شنیده میشه. من سولو رو از روی این بر میدارم میذارم روی این. خب این هم یکی از چیزایی بود که باید میدونستید. خب اینجا هم یه دونه چشم هستش، اگر من این چشم رو خاموش بکنم این لایه خاموش میشه و دیگه نمایش داده نمیشه، یا لایه بالایی رو من خاموش بکنم اون لایه دیگه پاک میشه. خب میام این بالا، اینجا یه دونه پنجره دیگه داریم، افکت کنترل. هر تغییری که شما بخواید بدید روی ویدیوهاتون با کمک این پنجره میتونید انجام بدید. دو تا گزینه این بالا داریم، پوزیشن و اسکیل. اسکیل که مشخص مقیاس ویدیوتون رو کم و زیاد میکنه. من روی این لایه بالایی کلیک میکنم، کم و زیاد میکنه و با پوزیشن ما میتونیم محلش رو تغییر بدیم. من اینو کوچیک میکنم، این رو به سمت راست و این یکی گزینم به صورت عمودی میتونه بالا و یا پایین بیاره ویدیوها رو. خب بعد از اینکه تغییراتمون رو انجام دادید، اگر خواستید به حالت اولیه هم برش گردونید کار زیاد سختی رو ندارید. یه دونه فلش اینجا هستش، دقت بکنید روی این کلیک بکنید. الان من کلیک کردم، اسکیلش ریست شد، برگشت به اون شماره قبلی. پوزیشن رو هم بخوام ریست بکنم روی این فلش کلیک میکنم و ریست میشه پوزیشن هم. حالا یه کوچولو هم در رابطه با افکت بگم. بچه نگاه کنید، میایم روی قسمت افکت. اینجا شما هر افکتی رو بخواید اینجا باید سرچ بکنید و وارد تایملاینتون بکنید. من مثلا اینجا افکت مثلا گازیان بلر رو سرچ میکنم. برای اعمال کردنش روی لایه ویدیوم همون کار درگ اند دراپ رو باید بکنید. کلیک رو پایین نگه میداریم، من روی این لایه بالایی که این تصویر هست اعمالش میکنم، میاریم روی لایه ویدیومون و رهاش میکنیم. من یکم زوم بکنم. به محض اینکه من این رو اینجا رها کردم تنظیماتش اینجا ظاهر میشه. من یه کنترل زد میزنم حذف بشه، دوباره این کار رو میکنم. دقت بکنید این رو من به محض اینکه اینجا رها بکنم تنظیماتش تو افکت کنترل برای ما ظاهر میشه. این رو اینجا رها میکنم و تنظیمات گاشن بلر اینجا میاد. من میتونم خیلی راحت مقدار بلرنسش رو زیاد بکنم و همونطور که میبینید صفحه ما تار میشه. و اگر بخوام این افکت رو هم به طور کامل غیر فعال بکنم برای مثلا چند لحظه شاید بخوایم افکت‌های دیگر رو امتحان بکنیم، اینجا یه F و X هستش، روش کلیک بکنید اون افکت خاموش میشه موقتا و روش کلیک بکنید دوباره آن میشه. خب تا اینجای کار با این آشنا شدیم. خب برمیگردیم روی پنجره پراجکتمون. من یه دونه ویدیو دیگر روش کلیک میکنم. من پلی بکنم روی این ویدیومون. خب همونطور که میبینید یه دونه اسلاید شو هستش که آموزشش رو هم توی پلیلیست آموزش پریمیرمون تو کانالمون هستش. خب بچه همونطور که میبینید اینجا هم ما میتونیم تصویر رو ببینیم. این پنجره مطلقاً ارتباطی با پنجره پروگرام ما نداره. توی این پنجره پروگراممون ما اون ادیتی رو که توی تایملاینمون انجام میبینیم و اون چیزی که اینجا اتفاق میفته، خروجی که ما میگیریم این هستش که ما خروجی میگیریم. مثلا من اگر این رو مثلا بیام توی افکت کنترل و کوچیکش بکنم و این لایه رو هم اصلا خاموشش بکنم و من صفحه‌ام این باشه دورش سیاه، الان اگر خروجی بگیرم این به همین صورت برای من خروجی میگیره. پس دقت بکنید پنجره سورس مانیتور ما مطلقاً ارتباطی با پنجره پروگرام ما نداره. این فقط ما میتونیم اینجا فایل هایی رو که توی پراجکتمون داریم اینجا ببینیم. حالا من میخوام این فایل اسلاید شوم رو وارد تایملاینم بکنم. خب
اینو یکم کوچیک بکنم. خب ما الان چند تا فایل رو وارد کردیم، شما دیدید. حالا من نمیخوام تمام فایلم رو وارد بکنم. شما میخواید یک ویدیویی رو از پراجکت وارد تایملاینتون بکنید، اما بخشی از این ویدیو رو میخواید وارد بکنید. کاری که میکنید این هستش که میاد مثلا از اون قسمتی که میخواید دکمه آی رو فقط میزنیم. توضیحات کامل این بخش ها رو من توی پلیلیست دادم، ویدیوها رو لطفاً به ترتیب تماشا بکنید. در قسمت 1 اونجا به طور مفصل و کامل و جامع توضیحاتش داده شده. الان فقط میخوایم با پریمیر آشنا بشیم و شروع به کار بکنیم. اینجا دکمه آی رو میزنیم، همونطور که میبینید این مارک میشه و میایم جلوتر و دکمه او رو میزنیم، مخفف این و اوت هستش. خب همونطور که میبینید بخشی از این ویدیو ما مارک شد. حتی میتونید جاش رو هم عوض بکنید، دوباره او رو بزنید ادامه پیدا میکنه، یا کمش بکنید او رو بزنید ادامه پیدا میکنه. حالا چطوری من این رو وارد تایملاینم بکنم؟ مثلا من این فایل رو پاکش میکنم. برای وارد کردن این فایلمون به تایملاین بچه دقت بکنید. اگر من روی صفحه سورس مانیتورم، روی ویدیوم کلیکم رو پایین نگه دارم و درگ اند دراپ بکنم بیارم اینجا، فایل صدا من زوم بکنم که بهتر دیده بشه، فایل صدا و تصویر ما هر دوتا با هم وارد تایملاینمون شد. من اینو پاک بکنم. اگر من روی این عکس نگاتیو، اون عکس دوربین عکاسی قدیمی ها کلیک بکنم و درگ اند دراپ بکنم و بیارم، دیگه فایل صدام نمیاد، فقط فایل تصویرم هستش که وارد تایملاین شدش. دیلیت رو میزنم. اگر روی فایل این حالت صوت داره اینجا کلیکم رو پایین نگه دارم و بیارم، فقط صدای ویدیوی من وارد میشه. پس الان ما میتونیم صدا، تصویر، یا اینکه بخوایم روی تصویر کلیک بکنیم بیاریم صدا و تصویر رو وارد بکنیم. خب اینم یکی از مواردی بود که باید میدونستید. خب من این رو کوچیک بکنم. حالا من نشانگرم رو میارم انتهای لایه هام. برای جابجا کردن نشانگرمون ما از شورتکات فلش بالا و پایین میتونیم استفاده بکنیم. دقت بکنید ما میتونیم روی لایه هامون بپریم و حرکت بکنیم. خب من این رو میارم قسمت آخر لایه‌ام. حالا من میخوام این ویدیو رو، این بخشی رو که انتخاب کردم و بیارم در ادامه این لایه‌ام قرار بدم. کار زیاد سختی رو نداریم، یه شورتکات خیلی ساده هستش. دکمه نقطه رو میزنیم و ویدیومون، من زوم بکنم، اینجا اضافه شد. همونطور که میبینید فقط همین بخش اضافه شد و میتونیم خیلی راحت از این قسمت اسکیلش رو هم تغییر بدیم و سایز صفحه‌مون بکنیم. من این رو برمیگردم. خب همونطور که دیدید ما در ادامه کارمون اضافه کردیم. من این قسمت هم زوم بکنم کم بیشتر. حالا من میخوام بین این دوتا لایم همین ویدیوم رو، اون قسمتی رو که انتخاب کردم، یا مثلا میام اصلا این قسمت رو انتخاب میکنم. از اینجا من آی رو میزنم تا اینجا او رو میزنم. این قسمت رو میخوام بین دوتا لایه قرار بدم. دقت بکنید اینجا خیلی مهم است. اگر من از شورتکات نقطه استفاده بکنم اتفاق بدی میفته. لایه ویدیوی من اومد و روی ویدیو قبلیم قرار گرفت، یعنی اون بخشش رو کلا از بین برد. من یه کنترل زد میزنم. برای این کار از شورتکات ویرگول استفاده میکنیم و میاد این لایه رو هول میده جلوتر و خودش بین این دوتا لایه قرار میگیره. این هم بچه یه افکت خیلی عالی و جذاب سینمایی هستش که آموزش این رو هم توی پلیلیست هستش که لینکش تو دیسکریپشن هست، میتونید تشریف ببرید و این رو هم یاد بگیرید. خب این هم از این موضوع. خب حالا یه سری موارد هست من خیلی سریع بگم، اینها هم باهاش آشنا بشید و شما میتونید دیگه به راحتی با پریمیر کار بکنید و شروع به ادیت ویدیو بکنید. من فایل هایی رو هم که اینجا دارم استفاده میکنم داخل کانال تلگرامم قرار میدم، لینکش پایین ویدیو در قسمت دیسکریپشن هست. حتما برید اینها رو دانلود بکنید و با همین فایل ها تمریناتتون رو انجام بدید. خب ما تو این قسمت در واقع تولبارمون یه دونه ابزار داریم، یه دونه تیغ هستش اینجا که ما برای بریدن ویدیوهامون از این استفاده میکنیم. این ابزار در واقع ریزر تول ما هستش که شکل یک تیغ رو داره. شما بیاد هر جای کار قرار بگیرید خیلی راحت میتونید این رو کات بزنید اون بخش رو و با دکمه دیلیت به راحتی میتونید این رو دیلیت هم بکنید. من کنترل زد میزنم. اما برای این کار اگر بخواید این کار رو حرفه‌ای تر انجام بدید
من اینو پاک بکنم. برای اینکه بخواید این کار حرفه‌ای‌تر انجام بدید بهتره که از شورتکات هم استفاده بکنید. معمولا کار حرفه‌ای نیستش که بخوایم با تیک کات بزنیم و بریم دیلیتش بکنیم. کاری که باید بکنید این هستش، نشانگرمون رو میاریم مثلا تو این قسمت. من از این قسمت به بعد رو میخوام پاک بکنم. چیکار باید بکنم؟ تنها کاری که نیاز دارید انجام بدید شورتکات دکمه W هستش. دقت بکنید، کلیک میکنم و از اینجا به بعد رو پاک میکنه. حالا میخوام از این قسمت هم به قبل رو ما پاک بکنیم. تنها کاری که میتونیم انجام بدیم و راحت ترین کاری که میتونیم انجام بدیم شورتکات Q هستش. تو کیبورد هم کنار هم دیگه هستن Q و W. از اینجا به قبل هر چی که بود پاک شد. کنترل Z میزنیم، این دو بخش هم اضافه بشه به کارمون. یه ابزار دیگه اینجا داریم به نام این بالای حالت ذره بین داره، با این میتونیم زوم بکنیم. من تو پلیلیست دیگه توضیحات رو دادم دیگه، خیلی سنگین میشه بخوام دونه دونه بگم. ما با این ابزار هم میتونیم شکل‌های مختلف رو ترسیم بکنیم و اینجا یه گزینه T داریم که مربوط به تکست میشه و شورتکاتش هم همون T هستش که ما میتونیم با این ابزار خیلی راحت بنویسیم روی صفحمون. من یه دبل کلیک روش میکنم کل کارم مارک بشه. اینجا تنظیماتش رو قسمت اسنشال گرافیک بخش ادیتش اومده اینجا. من خیلی راحت میتونم اینجا فونتش رو تغییر بدم، سایزش رو تغییر بدم، کوچکتری و بزرگترش بکنم. با این ابزارها هم ما میتونیم جابجاش بکنیم. من عمودی و افقی تو مرکز صفحه قرارش دادم. اینجا هم میتونیم بهش رنگ هم بدیم، همونطور که میبینید رنگش رو هم تغییر دادم. استراک سفید هم میتونیم بدیم و حتی میتونیم سایز استراک رو تغییر بدیم، یا اینکه با کمک این به اضافه میتونیم استراک های چند رنگی هم بهش بدیم. ما یه سفید دادیم، یه دونه استراک در واقع گره رنگ خاکستری رنگ هم دادیم بهش. یه دونه حالا صورتی هم میدم که خیلی دیده بشه. یه استراک دیگه هم دادیم. پس خیلی کارها میتونیم بکنیم. تو ویدیوهای بعدی باشون بیشتر آشنا میشید. این هم ابزار تکست ما هستش. مثلا به موس من دقت بکنید. من وقتی روی تی کلیک میکنم لایه متن من اینجا اضافه میشه. این موس من میبینید اینجا شکلش عوض میشه. من میتونم بگیرم مدت و زمان این متنم رو هم اضافه بکنم. حالا من این رو پلی میکنم و این اینجا میمونه و اینجا دیگه تکست ما نمایش داده نمیشه. خب این هم از این موضوع. من این رو هم دیلیت بکنم. من احتیاج دارم اینجا الان یه چند تا ویدیو بیارم. خب من این رو کوتاهش میکنم این فایلمون رو. خب این ویدیومون رو هم وارد کار میکنیم. خب الان ما چند تا ویدیو داریم. بچه دقت بکنید، یکی از نکات خیلی مهمی که بهتون خیلی کمک میکنه که پروژهاتون رو خیلی جذابتر بکنید. بچه دقت بکنید، این اون افکت سینماییمون هستش. این قسمت ما تو این لایه من رنگش رو هم از طریق لیبل میتونم عوض بکنم که شما بهتر بتونید ببینید. این کار رو انجام میدم، کلیک راست میکنیم و از قسمت لیبل رنگ لایه هامون رو عوض میکنیم. خب بچه دقت بکنید، ما یه ویدیو اینجا داریم، یه ویدیو دیگه اینجا داریم، یه ویدیو اینجا هستش و یک ویدیو دیگه هم اینجا داریم. 4 تا ویدیو رو داریم. من وقتی این رو پلی بکنم، وقتی که از این ویدیو تموم میشه میخواد وارد ویدیو بعدی ما بشه، این تصویر میپره. دقت بکنید، یه دفعه این صفحه این ویدیو ما تموم میشه تو این قسمت، دقت بکنید، و این ویدیو شروع میشه و در ادامهش هم همینطور. دقت کنید، یه دفعه ویدیو دیگه پرید اومد. الان دوباره همون اتفاق افتاد و اینجا هم دوباره همون اتفاق میفته. یه دونه ترانزیشن خیلی راحت براتون اینجا دارم میاد. بچه موس من رو دقت بکنید، بین دو تا لایه که قرار میگیریم شکل ماوس من عوض میشه. من یه کلیک راست میکنم، اینجا یه دو گزینه هست به نام Apply Default Transition، روش کلیک میکنم، اینجا یه ترانزیشن اضافه میشه. من زوم میکنم بزرگ بکنم که شما بهتر ببینید. این اون ترانزیشنی هستش که ما الان اضافه کردیم. روش کلیک میکنم، میریم قسمت افکت کنترل. تمام تنظیماتی که ما میخوایم روی کارمون انجام بدیم توی افکت کنترل انجام بدیم. خب روش کلیک میکنم، این پنجره برای من باز شده. end at cut زده. این یعنی چی؟ یعنی آخر لایه ما این ترانزیشن قرار میگیره تا انتهاش.
خب من نمیخوام اینجا باشه، دوباره روش کلیک میکنم، تنظیماتش میاد، روی این گزینه کلیک بکنم، یه دونه سنتر ات کات داره که این رو بزنیم میاد بین دو تا لایه قرار میگیره. دوباره من وقتی ماسم رو میارم اینجا، به ماس من دقت بکنید شکلش عوض میشه. من میتونم همینجا خیلی راحت بکشم، مثلا زمانش هم بیشتر بکنم. حالا من دوتا کنترل زد میزنم به همون چیزی که خودش بود برسه برگرده، و اگر روی استارت هم بذارم میاد روی این لایه قرار میگیره. پیشنهاد میکنم روی سنتر بذارید، حالت قشنگتری داره. حالا پلی میکنم و نحوه عوض شدن دوتا ویدیو رو ببینید. خیلی زمانش کم بود فکر میکنم، حالا یکم بیشترش بکنیم. بچه دقت بکنید، میبینید ویدیو اول یه حالت مبهمی پیدا میکنه، تار میشه، از بین میره و ویدیو دوم میاد جایگزینش میشه. همین کار رو خیلی راحت میتونید توی لایه های دیگه هم انجام بدید. فقط باید یک کلیک بکنید و اپلای دیفالت رو بزنید تا این ترانزیشن اینجا قرار بگیره. حتما تنظیماتش رو مطمئن بشید درسته. آلت سنتر داره و تایمش رو هم میتونید خیلی راحت زیادش بکنید. این دومیش هستش. برای سومی یه کار دیگه هم میتونید بکنید، روش کلیک بکنید، این خط قرمز که اومد از شیفت و دی شورتکاتش استفاده بکنید. حالا دیگه من تنظیمات اون رو نمیرم و همونطور که میبینید خیلی نرمتر الان این اتفاق میفته. اینجا رو دقت بکنید، توی پنجره پاراگرام ما اینجا دو تا گزینه داریم، یه دونه 1.2 نوشته شده، یه فیت هم اینجا نوشته شده. حالا اینا چی هستش؟ موقعی که شما از پریمیر استفاده میکنید، نرم افزار پریمیر یک برنامه فوق العاده مفصل هستش و وقتی شما ازش استفاده میکنید کامپیوتر شما کارت گرافیکتون رو درگیر میکنه، سی پی یوش درگیر میشه و بار زیادی رو تحمل میکنه و ممکنه یه مقداری کار کردن با پریمیر براتون سخت بشه و خیلی کند کار بکنه. حالا موقعی که به همچین مسئله بر بخورید دقت بکنید، من این رو باز میکنم، یه فول داریم، یه یک دوم، یه یک چهارم، یک هشتم و یک 16. این کیفیت کارمون رو ما اینجا میتونیم بیاریم پایین‌تر و پیکسل های کمتری رو ببینیم. توجه میکنید تا فشار کمتری رو در واقع کامپیوتر ما تحمل بکنه. این کاری رو که انجام میدید فقط باعث این میشه که یه مقدار تصویر شما افت پیدا بکنه، اما مطلقاً ارتباطی با خروجی که میگیرید نداره. خروجی شما با هر کیفیتی که ویدیوتون باشه با اون گرفته میشه. اگر روی فول بذاریم با حد اکثر کیفیت انجام میشه، روی یک دوم، یک 16 ما میتونیم پیکسل ها رو کم یا زیاد بکنیم که بتونیم بهتر کار بکنیم. یه دونه اینجا گزینه فیت هستش که اگه نیاز داشتید هر جایی توی تایملاینتون شما زوم بکنید روی تصویر، میتونید خیلی راحت با کمک این قسمت زوم این و یا زوم اوت بکنید. اگر هم خواستید به صورت فول اسکرین ببینید، تنها کاری که بکنید این هستش که روی گزینه فیت کلیک بکنید. خب یه موقعی هستش که شما فایل های زیادی رو میارید و وارد تایملاینتون میکنید و این کار باعث میشه که اینو بزرگ بکنید. این کار باعث میشه که پریمیر شما یه مقداری لگ پیدا بکنه و تصویرتون خوب نمایش داده نشه. اگر با همچین مسئله روبرو شدید که معمولا این خط زرد بالا قرمز میشه، میاد اون قسمتی که اول اون قرمز شدن هست قرار میدید، نشانگرتون رو دکمه آی رو میزنیم و انتهاش هم میایم دکمه او رو میزنیم و این قسمت رو مارک میکنیم. میایم این بالا قسمت سیکونس روش کلیک میکنیم و روی گزینه رندر این تو اوت کلیک میکنید و کامپیوتر شما شروع میکنه به رندر گرفتن این بخش و این بخش رو براتون رندر میکنه تا دیگه اون لگ تصویر رو نداشته باشید. خب همونطور که میبینید این قسمت ثبت شد. فقط دقت داشته باشید بعد اینجا کلیک راست بکنید و روی گزینه کلیر این اند اوت کلیک بکنید تا این مارکتون هم پاک بشه. الان اینجا مشکل لگ تصویر ما به طور کامل برطرف میشه. حالا اینجا بچه دقت بکنید، یه نکته دیگه هم اینجا من براتون بگم. دقت بکنید، من این لایه‌ام رو میبرم کنار و وقتی این رو میارم به نزدیک لایه بعدی میکنن میپره و میگیرتش. این مربوط به این آهنربا میشه چون این اسنپ ما اینجا آن هستش. الان من خاموشش کردم، شورتکاتش هم اس هستش. الان دیگه این اتفاق نمیفته. پس این رو سعی بکنید همیشه روشن نگه دارید مگر خواست که
نیاز داشتید این خاموش باشه. خیلی کمک میکنه که لایه‌هاتون حتما به هم برسن و هیچ فاصله‌ای بین دو تا لایه ویدیوتون نباشه. خب حالا ما میخوایم یه سری کارم اینجا انجام بدیم و اون این هستش که میخوایم خیلی دقیق مثلا یه چند تا فریم بریم جلوتر، چند تا فریم تصویرمون رو بیاریم پایین عقب‌تر. با شورتکات فلش سمت راست و چپ کیبوردمون ما میتونیم یک فریم جلوتر و یا عقب‌تر بریم. بچه این دقت بکنید، ما یک فریم جلو و عقب میایم. حالا اگه خواستید سرعتش رو بیشتر بکنید و فریم های بیشتری رو تکون بدید، شیفت رو که نگه داریم سمت جلو بریم 5 فریم جلو میریم و اگر شیفت رو نگه داریم عقب بیایم 5 فریم ویدیو رو ما عقب میاریم با این کارمون. اما نکته دیگه که جا داره بهش اینجا اشاره بکنم این هستش که برای کپی گرفتن از لایه ویدیوتون شما کاری که باید بکنید این هستش که روی لایه‌تون کلیک میکنین و دکمه آلت رو پایین نگه میدارید و با کلیک سمت چپ ماوستون لایه‌تون رو میکشید بالا و یک کپی اینجا توی لایه‌تون داده میشه. من این رو پاک بکنم، کنترل زد میزنم. خب من این رو پاک میکنم لایه‌ام رو، این رو میارم یه لایه پایین تر. حالا من میخوام لایه تصویرم رو مثلا فقط پاک بکنم یا فقط لایه صدام رو پاک بکنم، اما همونطور که میبینید این دوتا با هم دیگه لینک هستن. الان من اگه دیلیت رو بزنم هر دوتاشون پاک میشه. من برمیگردم. برای این کار باز هم دکمه آلت رو نگه میداریم و روی لایه‌ای که میخوایم پاکشه کلیک میکنیم، اون یه دونه لایه فقط مارک میشه و دیلیت رو میزنیم. الان این فایل ما دیگه صدا نخواهد داشت. خب تا اینجای کار با نرم افزار پریمیر به طور کامل آشنا شدیم. فضای پریمیر رو دیگه میشناسیم. اون صفحه سیاه ترسناک که الان شده یک محیط لذت بخش برای ما که میتونیم خیلی راحت اونجا کار بکنیم، ویدیوهامون رو، فایل هامون رو ایمپورت بکنیم تو پراجکت، از اونجا درگ اند دراپ بکنیم بیاریم در قسمت تایملاین ویدیومون و ادیتمون رو اونجا انجام بدیم. میتونیم خیلی راحت کاتش بکنیم، یه بخشیش رو حذف بکنیم، با تکست بنویسیم و کلی کار دیگه که امروز تو این ویدیو ما یاد گرفتیم و الان آماده این هستید که شما تبدیل به یک تدوینگر حرفه‌ای بشید. اما برای حرفه‌ای شدن این ویدیو بالا رو تماشا بکنید و برای اینکه بخواید صدا و تصویرتون رو بدونید که چطور میتونید خیلی سریع حرفه‌ای بکنید، ویدیو پایین رو تماشا بکنید. خیلی ممنونم از شما.